به نام خدا که پسر آفرید، که با خاک و گل نه به زر آفرید. مرا عقل کل آفرید از نخست، که داد بیش از احساسم عقل درست. که در منطقم زندگانی کنم، نه با خواب و رویا تبانی کنم. که عقلم به قلبم شود شیره تر، نگردد دلم چون شما خیره سر. خودش در سرم مغز تازه نهاد، به من بینش دخترانه نداد. که تسلیم احساس آنی شوم، که در فکر دل بر روانی شوم. که یک خاطر زیر و رویم کند، به یک لحظه بیابرویم کند. بمیرم نگویم چه مرگم شده است، بگویم که این زندگی بی خود است. نسنجیده عاشق شوم چون شما، و از خواب غفلت روم در کما. که آینده‌ام را بسوزانمش، ولی او که رفته نباشد غمش. ببین برخلاف توی بی حساب، که من زنده ام با حساب و کتاب. در این دوره عاشق شدن مسخره است، که تصمیم احساسی یعنی شکست. به نام خداوند نیلوفری، که او آفریده چو من دختری. اگر عقل کل بودی ای نیمه مرد، هراسان نبودی از احساس درد. اگر دل نباشد که بی دل بریم، همه یک به یک حوصله سر بریم. ببین عقل و دل هر دو سرمایند، ببین هر دوتا با هم همسایند. ببین دل همیشه حریم خداست، و در عاشقی عقل و منطق خطاست. ببین دل حریم مجازی که نیست، همین عاشقی بچه بازی که نیست. تو بازیچه نفرت و کینه‌ای، تو در ذهن تنگت قرنطینه‌ای. تو گیر حساب و کتابی نحس، به داد دل آهنینت برس. تو مثل رباتی که در حرکتی، که بی شور و شوقی، که بی برکتی. نصیحت به من بعد از این کم بگو، نتیجه ندارد چون این گفتگو. که انسان به احساس خود زنده است، که این نکته یک درس سازنده است. ببین با تو هم آدم خود پرست، که تو بینشت واقعا مسخره است.